نگرانت شدم. بابام خونه بود. 100 تا کلک زدم تا تونستم بیام بیرون. بابات که پدر منو در آورد. میندازمش زندان. چکش کی پاس میشه؟ منم این چکو پاس نمیکنم. صرافی که توش حساب داشتیم ورشکست شد. یعنی تمام پولا رفت؟ پولا به باد رفت ها. نمیخوام دیگه با حسرت زندگی کنم.